بهتون یاد بدم که چجوری مثلا یه دونه سولاخی که وسایلتون رو داخلش بذارید مخفی داشته باشید. اول اونجایی که دلتون میخواد چست باشه قایم کنید، چستتون رو میذارید. بعدش میاید صبر کنید الان بهتر شد. بعدش میاید یه جک باک میذارید اینجا، جک چه میدونم هر چی هست این چیزا میذارید. زیرش ردستون میکارید به صورت مربع شکل. بعد میاد یه استیکی پیستون میذارید اینجا با ردستون بهش وصل کنید. بعدش وقتی که میاید این جک باک رو فعال کنید، وقتی جک باک رو روشن کنید اینجوری زیرش بسته میشه. بعد وقتی جک باک رو خاموش کنید میرید لوتتون رو ببینید. به به عجب سوسیسی همش توش. خب اینم بود از چیزی ترفند امروزمون. اگر بازم این ترفند رو دوست دارید ویدیو رو لایک کنید و داخل کامنت چیز بعدی رو شما بگید که من آموزش بدم. خب خدافظ تا یه دونه آموزش دیگه. فعلا خدافظ. لایک و سابو بکنی ها.